اسلام میان هزاران هزار جوان فرهیخته از سرتاسر کشور در ام البلاد بلخ در پیوند به فرارسیدن رمضان مبارک ماه بهار قرآن با پیام ما صلح میخواهیم برگزار شد. با لطف خداوند امروز شاهد اعلام آن در پیوند به پیشواز از 42مین سال روز شهادت استاد عبدالقادر توانای شهید و 12000 شهدای مظلوم زندان پل چرخی هستیم. حضار محترم، کانون علم فرنگی شهید توانا افتخار اساس گذاری مسابقه سیرت پیامبر اسلام را در کشور داراست. رو اندازی 12مین دور مسابقه سیرت پیامبر و معرفی 250 تن از ستارگان برتر این دور را به همه مسلمانان جهان با ویژه شما عزار محترم تبریک و مبارکباد عرض می دارم. امیدوارم برگزاری مسابقه سیرت پیامبر اسلام با پیام صلح و آشتی در چنین شرایط دشواری که کشور و مردم عزیز ما سخت به استقرار صلح حقیقی نیاز دارد نتیجه خوبی را در قبال داشته، زمینه های نزدیکی و تقارب بیشتر و باعث بیداری این ملت در برابر بیدادگران باشد. با لطف پروردگار منان، مسابقه سیرت در شرایط حساس کنونی با اشتراک هزاران هزار جوان با جوش و خروش آگاهانه و عاشقانه از سرتاسر کشور در مزار شریف برگزار گردید که از هر زمانی دیگر برای سیرت و اخلاق پیامبرمان در زندگی، تمدن، وحدت، قدرت و همچنین توسعه و پیشرفت خود نیازمندیم و از هر زمانی دیگر چهره پیامبر در میان افکار جهانی مظلومتر از هر سالی از هم مظلومتر از سالهای گذشته است. اگر روز فکر و غصه ما بر این بود که متجاوزان و قدرت‌های استعماری و دشمنان اسلام به جان مسلمانان افتاده اند، کشوری از کشورهای اسلامی را اشغال کرده اند و به کشتار مسلمان ها می پردازند، متاسفانه امروز در شرایط قرار داریم بر علاوه اشغال سرزمین های اسلامی توسط اشغالگران، تعدادی از کشورهای اسلامی کشوری بر کشوری دیگر می تازند و به جان هم افتیده اند. در درون دنیای اسلام گروه ها و گروهک های بنام دین اسلام جهاد تیشه بر ریشه دین می زنند، تیغ بر رخ برادرانشان می کشند و چهره پیامبر اسلام را هم به گونه غیر حقیقی به جهانیان معرفی می کنند. شاید هیچ وقت فکر نمی کردیم که امت مسلمه با چنین مظلومیت گرفتار شود. بیت المقدس، نخستین قبله مسلمانان، اندلس، ترکستان شرقی، حتی از صحنه اخبار کشورهای اسلامی هم فراموش شود و شرایط طوری مساعد نمایند که تعدادی از کشورهای مسلمان در حمایت از رژیم غاصب صهیونیستی به بیت المقدس پشت و در فکر به رسمیت شناختن آن گردیده مرتکب خیانت به اسلام، قرآن و امت اسلامی شود. مصیبت بزرگ جهان اسلام کشتن مسلمان به دست مسلمان در اکثر سرزمین های اسلامی است. آنهایی که ادعای مسلمان بودن را دارند و با پرچم کلمه طیبه که نام مبارک الله و پیامبر عظیم شان صلی الله علیه و سلم بر آن نقش بسته است به جان برادرانشان افتاده اند. آیا فکر می کردیم که بجای این که دشمنان و متجاوزین و ابرقدرت ها اسلام را دین خشونت، خون و خونریزی معرفی کنند، جریان ها و گروه ها در داخل دنیای اسلام در عمل و کلام اسلام را دین کشتار، خشونت، شلاق، اجحاف و ظلم در جامعه معرفی کرده اند و بیشترین آسیب را به پیکر آن وارد ساخته که در طول تاریخ کمتر نظیر آن مشاهده شده است. اعلام می دارم در این شرایط حساس که کشورمان، منطقه و دنیای اسلام قرار گرفته، تاریخ نظیر آن را کمتر به ثبت رسانده است. برای نجات جامعه اسلامی و دستیافتن به نعمت استقلال از هر گونه قربانی و فداکاری دریغ نخواهیم ورزید.
علمای دلسوز به اسلام، ستارگان پیامبر رحمت صلی الله علیه و سلم، امروز آنچه جهان اسلام و خصوص کشور عزیزمان افغانستان را تهدید می کند نبود آزادی، استقلال و زعامت سلیم است. دوری از اعتدال و وسطیت و افرادگرایی، و اگر مسلمان می خواهد آرامش را ببیند همه باید بر اساس امان فراخان سید جمال الدین افغانی همه در محور کلمت التوحید و توحید کلمه بسیط شود و با افراد، تفرید، خشونت، تروریسم بجنگند. یقین دارم تا زمانی که ملت‌های مسلمان از نعمت آزادی، استقلال و زعامت سلیم محروم هستند، نجات از وضعیت کنونی غیر ممکن خواهد بود. برادران و خواهران، اهداف اسلام در یک کلمه خلاصه شده است و آن عبارت بیچون و چرا، فرمان حق و اجتناب از قدرت‌های غیر خدایی و ضد خدایی بر مبنای هویت خداپرستی و توحید در برابر کفر و الحاد باید ترسیم شود. سوال اینجا مطرح می شود چرا برنامه های جامعه اسلامی بر مبنای هویت، توحید و معاد بنا نمی شود؟ و مگر اسلام جز لا اله الا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله به عنوان پایی اصلی شهادتین چیزی دیگری هم هست؟ اسلام چشمه است، مذاهب جویبار. اسلام ریختاندن خون مسلمان، آبروی مسلمان را حرام دانسته، سلامتی مال و ناموس آن را تضمین کرده است. بنابر این امر هر مذهبی که پیروانش را به سمت و سوی اختلاف میان جامعه اسلامی، کشتن مسلمان و دشمنی و عداوت سوق دهد، بدون شک مذهب اسلامی نیست، اطاعت از آن گناه و عصیان شمرده می شود. عزار محترم، اگر تفاوت‌ها وجود دارد، تفسیرها یکی نیست، این طبیعت انسان است. تفاوت قابل قبول است، تفاوت قابل قبول است، اما تنازع چرا؟ رو در روی هم استادن چرا؟ چرا اهم را فلای مهم میکنیم؟ چرا اصول اساسی که باید مایه وحدت جهان اسلام باشد از یاد برده ایم؟ چرا به سخنی که مربوط به قرنهاست متمسک میشویم، در حالی که همه کلمات قابل نقد و بررسی است؟ ما معیاری داریم، چون کتاب خدا، سنت و عترت پیامبر صلی الله علیه و سلم می تواند بر مبنای اعتقاد و ایمان و عقیده ما باشد. خوشبختانه تمام مذاهب اسلامی در الگوگیری از محمد رسول الله محبوب دلها اتفاق نظر دارند. چقدر دردآور خواهد بود با داشتن این همه چراغ‌های روشن در تاریکی و ظلمت و در انحطاط به سر ببریم و در منجلاب غرق شویم. از شما صاحب نظران، اندیشمندان، صاحبان فکر، مسئولین محترم فرهنگی سوال میکنم: و ایرانی سرزمین های اسلامی به نفع کیست؟ چه کسی و ایرانی کشورهای اسلامی، چه کسی از و ایرانی کشورهای اسلامی و بویج افغانستان خوشحال میشوند؟ جواب مشخص از دشمنان اسلام و دشمنان ملت بزرگ افغانستان. امروز 84% خشونت و ترور و آدم کشی در جهان متاسفانه در دنیای اسلام قرار دارد. باید بر این جنایت پایان داده شود. برادران و خواهران روزدار، آیا این قابل قبول است که سرمایه های مسلمان ها را بم و راکت بخرند و بر سر برادران و خواهرانشان بریزند، یا در اختیار گروه های تروریستی ضد اسلام بگذارند؟ جواب واضح است که انجام چنین امر از دیدگاه اسلام محکوم و مردود است. Thank you.
صلی الله علیه و سلم الی 12 دوره در کنار شما استادای بزرگ و علما به عنوان یک خدمتگار حضور داشتم. حضور داشتن بنده در این جشنواره ها در طی 12 دوره دلایل و یا ویژگی های خاص خود دارد و معنی از این که در این برنامه های سیرت النبی هیچ نوع تعصب وجود نداشته. از اکثر ولایت های افغانستان از تمام قوم ها و ملیت ها در این برنامه اشتراک کرد، هم از خواهران و هم از برادران، که می تانیم بگوییم این باعث تشکیل و باعث تعارف و یا در حرکت افتیدن ما شده که ما باید این حرکت داشته باشیم. شرکت بشیر نمی گروه و خانواده محترم حاجی گلاب آقای پروانی همیشه در کارهای خیریه و قانون منطقه دور از برنامه های سیاسی، دور از برنامه های تنظیمی، دور از برنامه های داخلی و خارجی عاشقانه، مشتاقانه تلاش کرده که در خدمت هموطنان خود قرار بگیره. همین که امروز تشویق جوانان و سیرت النبی که هم از خواهران و هم از برادران یکی از آرزوی خانوادگی بزرگ جناب خالص قبلگاه است تا دانسته باشیم با جوانان را به طرف سیرت النبی آشنا بسازیم و از جوانان عزیز هم از خواهران ما و هم از برادران ما آرزو داریم که زندگیشان پیوند بدن به سیرت النبی کریم صلی الله علیه و سلم تا سعادت دارین نصیب و همچنان از مدیریت مدبرانه جناب قواماس همکاران عزیزشان علمایی که در کنار ما به این 12 دوره و به خصوص در این دوره 12 که باید عظمت بسیار بزرگ بودن و از مجموع همکارای بنیاد قانون فرهنگی علمی عبدالقادر شهید توانا سپاسگزاری و تشکری میکنم و آرزوی معرفیت میکنم که موفق باشند و همیشه همینطور در خدمت هموطنانشان باشند و از شما خواهران، برادران، بزرگواران، استادان، دوستایی که من نتانستم نامشان را بگیرم عظم شما خوش آمدید و خیر مقدم میگویم و از بارگاه خداوند آرزو میکنم که و شما اجر دارای نصیب گردانه که شما در این روز رمضان وقت خدا صرف رای این جوانا و این خواهران و برادران و در اخیر و شما خواهران و برادران و به خانواده هایتان این موفقیت بزرگ تبریک میدونم و آرزو میکنم که تمام پدران و مادران مثل پدران و مادران شما کوشش بکنند که اولادهایشان به طرف دین سوق بدن و سیرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم سوق بدن تا باشه که امروز مانند شما سایر جوانان ما بوده باشه و همچنان 42 سالگرد شهادت شهید عبدالقادر توانا را به ملت افغانستان و به شما هموطنان عزیز تسلیت و به خانواده محترمشان تسلیت عرض میکنم و آرزو میکنم روح تمام شهدای راه آزادی وطن شاد ره روانشان و قایم باد. پیامبر بزرگ ارائه می شد. امروز ما
نه در رابطه با سیاست و نه در رابطه با اقتصاد بحث میکنیم، بلکه در رابطه با ارزش‌ها و شعائر دین بزرگ ما، دین مقدس اسلام و پیامبر بزرگ ما، پیامبر بزرگ تمام جهان هستی بحث داریم. حضور تمام بزرگوارایی که در اینجا تشریف دارن، اساتید نهایت بزرگوار دارالحفاظ ها، علمای کرام و طالبان دین و طالبان قرآن که در اینجا حضور دارن، نشاندهنده علاقمندی قشر جوان ما به دین خود و به ارزش‌ها و شعائر دین خود است. این که در مسابقات سیرت النبی 6000 جوان ما اشتراک می‌کنند، این به این مفهوم است که این جامعه در هر شرایط، در هر شرایط دشوار، ولو در آتش جنگ هم بسوزد، از دین خود، از مقدسات خود، از ارزش‌های خود پاسداری میکنند. و همین حافظان قرآن است و همین علمای کرام است که دین را به مثابه یک مشعل نورانی حفظ کردند، به ما میرسانند، به فرزندان ما میرسانند و به تمام نقاط جهان میرسانند، تا این دین همان گونه که خداوند بزرگ حافظش است، ما هم به این راستا تلاش های داشته باشیم. اگرچه ما فکر میکردم که بحث کردن در چنین محفل کار دشوار است برای ما که عالم دین نیستم، اما هر فرد مسلمان، آن کسی که به دین مقدس اسلام مشرف است، بر او لازم است در رابطه با سیرت النبی، در رابطه با پیامبر خود، در رابطه با شعائر و ارزش‌های دینی خود معلومات داشته باشد. ما مکلف به انجام فرایض و سنت‌های پیامبر ما هستیم. وقتی مکلفیت داریم باید بدانیم با اندازه که ما برای ما لازم است دانستنی او. هر فرد مسلمان جامعه ملزم به ای است که تا در رابطه با سیرت النبی، تا در رابطه با تمام احکام و ارکان دین مقدس اسلام معلومات داشته باشند، و تدویر چنین مسابقات ما را امیدوار به این می‌سازد که از کسانی که می‌خواهند تا جوانان ما خدای نخواسته و بیراه کشانده نشد و امو مسیر اصلی ما که مسیر دین مقدس اسلام است او را تعقیب بکنند. کسانی که در راه خدا، در راه ترویج دین الهی
و سیرت نبی و شناخت از دین اسلام و پیغمبر برحق کردیم کار میکنن و تلاش میکنن و شمایی که در این ماه مبارک رمضان در هوای گرم در سن روزه مبارک شرکت کردین و این روز ثمره این زحمات تان از اینجا ایداد میشه ما پیش از پیش برای کل شما مبارک میکنم تبیز که اوزار گرامی نمیتونم کنا برای این 5-6 هزار یا 8 هزار شما کامدین برای کلش جایزه بده ولی من فکر میکنم که شما کلتان پیش ما قابل جایزه هستین و پیش پروردگارتان شما مطمئن باشین که جایزه میگیرین روال امتحان تبیز که باید یک تغییرات یک تفاوت باید وجود داشته باشه حتما در راستای از اینکه با چه تعداد اینا در نظر گرفتن و تقدیر و تشکر میکنم من از کل شما تشکر میکنم و از اشتراک عاشقانه شما و از شرکتتان در این راه نیک و در راه اسلامی و ترویج این فرهنگ اسلامی که همه ساله مایه مباهات بر ما هست که پیش میره و بسیار خوب پیش میره بر جوانا، بر فوهرا، بر همه قدرهای محترم، بر خانواده های محترم تن خداوند توفیق بده که شما را در این راه بیشتر از پیش تشویق بکنم حضار گرامی چنانچه که معمول سر محترم مقام مولاید گفت این روز نیست که ما روی مسائل بحث سیاسی یا مسائل موارد دیگه بحث بکنیم هرچند در حضور علمای کرام بحث پیرامون فلسفه وجودی اسلام و ارزش‌های اسلامی و جایگاه اسلام بحث کرده ما شروع کنیم از اینکه به فرمودی جناب معمول سر ما عالم دین هم نیستیم ولی بسیار دشوار است که در حضور شما ما در این راستا ید توانا داشته باشیم و بتونیم چیزی بر غنامندی دارش شما بیشتر افزوده بکنیم ولی خوشحال هستیم که در کشور اسلامی و در خانواده مسلمان ما به دنیا آمدیم و آرزو داریم که فرزندان ما در راه این ارزش ها و دفاع از این ارزش ها در مکتب فکری اسلام بتونیم که امون اهداف والای انسانی را سراغ بکنیم و در راه سعادت بشر گام بگذاریم.